از عصری‌سازی در افغانستان صحبت می‌کنیم. حملات و بمب‌گذاری‌های تندروان در کابل باعث شده که تدابیر امنیتی در پایتخت افغانستان به ویژه در شب شدید باشد. با این وجود، مردم و سیاحین در کابل تا ناوقت شب در اماکن عام مختلف این شهر تردد می‌کنند و به سرگرمی‌های دلخواه خود می‌پردازند. خوشبختانه همکار ما سمیر رسولی که سفر به کابل داشت در گزارش با مشکلات امنیتی و اشتیاق مردم به تفریحات شبانه پرداخته است. سمیر جان، خوشبختانه در استودیو با ما هستند. یک بار دیگه سلام، خسته نباشین. خوب شد که به خیر و یک پارچه برگشتین. کوتاه اگر بگین چرا 8 سال بعد رفتین و چه چیز متفاوتی یافتین از کابل؟ سلام بر شما و همچنان بر بینیدای عزیز. واقعا فراموش نکنید که من چند دفعه کابل رفتیم. کاملا میفهمم. میل به قول امریکایی بگم که من واقعا کابل هم اسمی کنم و بعد از 8 سال رفتم با یاران عزیزان و کسایی که دوستای بسیار عزیزم بودن. بعد از بسیار سالا دیدم، با مردم عام دیدم، جاهای مختلف در کابل رفتم، مزار شریف رفتم، غذاهای متنوع را نوشجان کردم که همیشه اگر شما در تصویر ببینید دلتون هم میشه. اما واقعا با وجود اما این خوبیایش، مشکلات امنیتی وجود داره، نارسایی اقتصادی و مردم واقعا نارام هستن. این آدم نمیتونه چیزی بشه. بعضی کسا که در خارج میباشن، ببخشید صحبتتون رو قطع میکنم، خصوصا بعد از سالها، یعنی 8 سال که میرن، یگان مسئله مثل خواستگاری و ایگپا میباشه. شما چرا 8 سال نرفته بودین و چرا رفتین؟ ما هم تو مجرد کاکا که رفتم، پس هم تو برگشتم، هیچ گپ نشد. و هم تو رفتم تنها به خاطر از اینکه عزیزا و مجرد کاکا میباشن؟ بلکن تال خبر رقم است. بله بله، گزارش بینیم، واقعا گپای خوبی داشت. خوب است. دیوارای سمنتی و پوسته های بازرسی دو مشخصه واضح در شهر کابل است. اینها نشان ناامنی و خطرات جانی از حمله تندروان بر مقام‌های داخلی و خارجی و مسئولان حکومتی است. این تدابیر شب سخت‌تر می‌شود. اما این موانع دردسرساز باشندگان کابل را از گشت و گذار در شب باز نداشته است. خانواده‌ها و جوانان برای سرگرمی و صرف غذا به شهر نو کابل می آید و رستورانت های گوناگون تا نیمه های شب باز است. امنیت بیخی برقرار است. ما به مو خاطر دیگه جرات کردیم که باید بیایم. نام خدا یک فضای بسیار خوب، مردم ها زیاد ما امشب دیدم. خب مشکل امنیتی کمی هست، اما این کدر زیاد هم نیست. از طرف من هیچ مشکل ندارم. پرسته نمیبینه رحم نیست در قلب تان، رپ را که من میخوانم ایش نیست در بعد تان. بجن بده اکسیژن، رپ ما شده مثل چنگ، قلم به تنه توفنگ. شب‌های کابل با جمع از یاران و دوستان لذت دیگر دارد و به خصوص که یکی از دوستایتان هنرمند باشد مانند بیژن جان قندوزی. دیجی بیژو و یا بیژن قندوزی، رپخوان مشهور افغان، برای کارهای هنری از آلمان به کابل آمد و در یکی از رستوران‌ها با دوستانش یکجا شده است. پیشرفت‌های را افغانستان که من می‌بینم خوشحال می‌شم و می‌خوام که رئیس صاحب جمهور هم حمایت کنم با طرحهایی که دارم، با صحبتهایی که دارم، با پلانهایی که دارم، با پروژه‌ای که دارم، همراهشان شریک بسازم. گشت و گذار برای چهره‌های مطرح مثل بیژن ظفرمند که می‌خواهد در نیمه‌های شب در کابل با دوستانش قدم بزند دور از خطر نیست. اما دیده می‌شود که هنرمندان و ورزشکاران دیگر نیز برای سرگرمی به شهر نو می‌آیند. بعض جایا یک کم کم نیراز داریم، ولی ما یک ذره بچه وطن هستیم، با زیاف احراز نمی کنیم، ولی در کل ما امو محدودیت های خود نسبت بر دیگاه زیافتر و بیشتر داریم. ما همیشه شبانه همیشه بر نان خوردن همیشه می آییم به خاطر که امنیت امشاره نبا و امنیتش خوب است. سال
آرزوی تمامی این شهروندان است. اما قبول صلح که با طالبان باشد برای کسانی که تجربه رژیم سختگیرانه طالبان را داشتند آسان نیست. بیژن قندوزی از مذاکرات صلح با طالبان محتاطانه خوشبین به نظر می رسد. این هنرمند افغان می گوید که تلاش دارد تا از طریق آهنگای خود اقوام ساکن افغانستان را منسجم سازد. هم جواری و هم زیستی همه چیز در آهنگای رپ، رپ مثل کلتور و کلچر است که ما در افغانستان پیاده کردیم و شکر خدا می بینیم که چقدر جوانای تازه کار، تازه نفس ما برای و همشان با یک پیام خاص. شهر نو یکی از نقاط پر جمع جوش کابل است و مردم در اینجا همه خواستار امنیت و صلح دائمی در افغانستان هستند. صلحی که با آرزو مبدل شده است. سمیر رسولی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، کابل.